یه مثنوی شکایتنامه است، اینو تقدیم میکنم حضورتون. از غم دوری تو مرغ پر بسته شدم، خودم از دست خودم خسته شدم. از شبی که رفته ای 1000 سال گریه کردم، آنقدر که اشک را به انتها رساندم. ای فدای نام تو تمام بود و هستیم، عشق خوب تو نشان روزگار مستیم. کاش باور کرده بودی دلخوشی های مرا، گریه های بی امانم را ندیدی بی وفا. نه ولی که باورت شود خیال هر شب منی، یا که جان میان بستر پر از تب منی. نه که از تو بهتری ندیدم گلم، یا کسی نچیده غیر تو گل از دلم. نه نگار من تو مهربان نبوده ای، عاشق نگاه دلستان من نبوده ای. یار لحظه های سرد من نبوده ای، خوب من طبیب درد من نبوده ای. تو همان مست پر از رنگ و ریایی یارا، جام خوشرنج پر از جور و جفایی یارا. تو همانی که دلم از غم خود خون کردی، کاش یک لحظه ببینی به دلم چون کردی. قد چون سرو مرا یک شب امنون کردی، ناگهان با چه زبانی دلم افسون کردی. گاه میگویم خدا پیرت کند، گاه میگویم زمین گیرت کند، گاه میگویم اسیر دست تقدیرت کند، یا میان غصه و غم پا به زنجیرت کند. آید آن روز که بینم شب بدبختی تو، آید آن روز که بینم شب بدبختی تو. یاد می آرم از آن شیوه سرسختی تو، تیری از غیب بیاید بدرد سینه تو، تیر دیگر بزند بر دل پرکینه تو. سنجی از کوه برآرم بزنم بر دل تو، مشتی از خاک بپاشم به سر بدگل تو. مادرت مویه کند از غم دلتنگی تو، دلبرت رخت سیه تن کند از دوری تو. همه دم ناله و نفرین بشود روزی تو، دل من خوش شود از این همه رنجوری تو. فکر اینم که شبی باز بیایی و ز غم ناله کنی، از غم هجر همه شب به سحر مویه و شکوایه کنی. من با یاد توام امروز که گفتی به ابد میمانی، من با یاد توام امروز که گفتی به ابد میمانی. رفتی اما به کنار دگران درد مرا کی دانی. اینک که در رکوعم تا شب که در سجودم، از این زمان که هستم تا آن زمان که بودم. این حرف آخر من در گوش تو بماند، یا خود به تو بگویم یا باد میرساند. ای کاش خسته باشی، ای کاش خسته باشی، بر سنگ خورده باشی. وقتی ببینمت باز ای کاش مرده باشی، وقتی ببینمت باز ای کاش مرده باشی. تقدیم حضورتون و ببخشید یه خورده. مرسی معمار عزیز، عالی بود.